من حاجی ذبیح‌الله ناظری هستم. متجاوز از 70 سال است که این تکیه را من اداره می کنم. واقفم جد من است به نام حاجی زیلاویدین، حاجی زیلاویدین ناظری. همطور من الان تولیت این موقوفه من دارم. محرمم عرض کنم که 10 شب شام میدم به مردم از محل موقوفات جدم حاجی زیلاویدین. همطور مشغول هستم، روزیخوانی هم میکنیم. منزلم روزیخوانی داریم. دیگه چی سالی موقع؟ چند سال آقا شما؟ من متولد 1/7/98 هستم. 90 چند سال هستم میره. در حدود 95 سال سن دارم. در واقع متولد همین محله نلبندان هستم، متولد نلبندان هستم. بله بله، گرگانی اصیل من هستم. شجرنامه دارم من. این الان بازار نلبندان که میبینی جد من حاجی ابراهیم ناظر استراد او ساخته این نلبندان رو. الان 17 باب از مغازهای نلبندان هم وخم عرض کنم که عام هست که من میام عرض کنم که اینجا روزیخوانی و اطعام و میدم به مردم. 10 شب اینجا من هزینه میکنم. در حدود 120 نفر را من شام اطعام میکنم. حالا میام تو محبته به شهردارم میگم بفرمایید میل دارید، به سوپورم را میگم بفرمایید. عرض کنم خدمت جمهوری دیگه چی میخواید؟ از محل همون موقوفات. بله موقوفات همین نلبندان هسته. بله بله همینجا خود نلبندان. خود نلبندان 17 باب از مغازهای نلبندان وخم عام ما هستش. بله. این خانواده ناظری در کدام بخش نلبندان سوخته؟ ما شیرکش محله شیرکش بودیم ما. بله ما محله ما شیرکشی هسته. شیرکش بودیم میگن نلبندان. بله. لطفی میکنیم اسم این تکیه به نام این 4 باب تکیه است. اینجا 2 تا پایین تحتانی، 2 تا بالا فوقانی است به نام صاحب اختیاری است. صاحب اختیار هم اینجا فرماندار گرگان بود به نام این گذاشتن. این تکیه که الان هستی به نام 2 تا این 2 تا پایین، 2 تا پایین تحتانی، 2 تا فوقانی بالا. صاحب اختیارنامی بوده، فرماندار گرگان بوده. ایشان ساخته این تکیه رو ساخته. الان این تکیه که ما می‌بینین مسئولش من هستم. سند مالکیت هم گرفتم به نام تکیه. بله. این در حاج آقا این تکیه های نلبندان ما از ضلع شرقیش در واقع شروع میکنیم. نام این تکیه ها رو از شما بپرسیم. از تکیه‌ای که روی وصافیه یعنی روی گذره اسمش چی بوده؟ به نام تکیه رانندگان. یعنی در ضلع غربی. بله. اون طرفش میاد تکیه پیر ما گفتن. طبقه بالا و پایین. آره تکیه پیر تکیه هسته. باز اون تکیه بالا مربوط به آقای فندرسیان هستش. یعنی از قدیم. بله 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 بله. بعد از اون تکیه که تکیه عربلی ها هست و تکیه فولاد هست و تکیه فتایی ها هست. بله. تکیه موحدی ها هست. بله بله موحدی. بله. عارفی هست. تکیه فندرسیان هست. اون مقابل بالا اون بالا تکیه فندرسیان هست. پایینش چیه؟ پیر تکیه هست. بله پیر تکیه هست. بله. بعد اون چیزی که روی وصافی اون طرف مال زیادلوه. بله مال زیادلو هست. بله نه زیادلو این طرف هست. اونا مال فندرسیا هست. بله اونجا مال فندرسیا هست. بله. این مغازه‌هایی که پایین هست آیا همشون تکیه‌اند یا نه بعضیاش تکیه و بعضیاش این محبته که می‌بینی همش مال تکیه هسته. باز از اونجا که رد میشیم مغازه مال ما هستش. مغازه 17 باب مغازه وقت هست که من متولیش هستم. درسته. بله نلبندان.
در مورد عزاداری در ماه محرم در ایام گذشته، اون چیزی که شما یادتون میاد شاید از دوران کودکی اینها، آیا در خود بازار در فضای باز مثلا روزخوانی هم بوده؟ بله روزخوانی میکردن، همین تو محبته روزخوانی میکردن. بله در ایام محرم و سفر روزخوانی هم میکردیم ما. بله. بعد شرایط در واقع اجاره این مغازه ها در طبقه پایین، حالا ظاهرا در ایام گذشته که طبقات بالا ایوان بوده زیاد کاربری خاصی غیر از نداشته، نه کاربری نداشته. پایینا ولی پایین مغازه بله بعد از که محرم تمام میشه اصلا که کاسب هستن به کاسبای محل دادیم ما. بله بیشتر قدیم از قدیم که شما یادتون میاد چه شغلایی توی این نلبندان رایج بود؟ نلبندان شغلات کاسب، مردم کاسب بودن، بعضیا کارمند ادارات بودن. نه منظورم اینه که مثلا شما آیه نلبندی حاج آقا یک طوقی دارین شما در نلبندان به نام طوق سه‌چله. بله. در مورد این ظاهرا در بین دو تا محله الان در گردشه، اینو یه توضیح راجع به شکل تاریخیش به ما میدید؟ این قدیم است. من از اون که یادم میاد از زمان بچگیم، از 70 سال پیش یادم میاد یک طوق سه‌چله بود. هر سال یک جا می‌بستیم، یک بار نلبندان، یک بار پاسور، یک بار مخشگران. در ایام محرم برای این تکای طوق سه‌چله 3 محله برفت، 1 سال نلبندان، 1 سال مخشگران، 1 سال پاسرب. الان دیگه پاسرب ظاهرا بسته نمیشه. نه الان نلبندان بسته شده. سال دیگه طوق سه‌چله ما میره پاسرب. بله. پس این از قدیم هر چی که شما یادتونه همین است. بله. به همین صورت بوده. بله. بعد یک طوقی هم دارین به نام طوق صاحب اختیاری که دارن رو به رو بسته شده. نه همین طوق ما است. همین طوق طوق شما معروف به طوق صاحب اختیاری است. بعد طوقای دیگه یا مثلا تکیه‌های دیگه بله اسم خاصی ندارن؟ نه چرا به نام تکیه پیر میگن، به نام تکیه اصلا که فولاد میگن، تکیه رانندگان میگن و تکیه موحدی ها میگن. اینا طوق دارن. بله. تکیه رانندگان هم سابقش مثل همین تکیه؟ بله من اون که یادم میاد متجاوز از 50 سال است که رانندگان اون تکیه رانندگان هسته. حسینیه آر جام رو بر صوفی هسته. بله. بله. این حاج آقا خانواده های قدیمی نلبندان، یعنی نلبندانی های اصیل، میشه به ما بگین چه خانواده هایی بودن؟ بله خانواده از کم باقری ها، خانواده از کم که موحدی ها، خانواده زیادلوها، خانواده عربلی ها، خانواده میگن به نام سبوسی ها. بله اینا هستن. این تکیه ها همشان صاحب داره. تنها تکیه‌ای که سند مالکیت در نلبندان گرفته بنده هستم که سند مالکیت این تکیه رو من گرفتم به نام وقت. متولیشم صاحبشم من هستم ذبیح الله ناظری. بله. پیر تکیه آیا صاحب خاصی داره یا عمومیه؟ عمومی هست. بیشتر پیرمردان در تکیه پیر بودن پیر تکیه. پیران ما اون تکیه پیر اونا اداره میکردن، مسئولش اونجا بودن. 12 شب هم خرج میکردن. بله چه از محل موفات بود چه از محل خودشان میدادن، خرج میکردن، اطعام میکردن مردم را. همین تکیه من 10 شب شام میدیم ما در حدود هر شب 120 نفر من اطعام میکنم. بله به شام. بله. این پیرتکیه از قدیم هم 2 طبقه بود یا نه 1 طبقه؟ 2 طبقه بوده. 2 طبقه بوده و در هم داشت یا نه؟ درش همین در چوبی داشت. در چوبی داشت. حالا در عرض کنم کرکری که داشتن، از این در تازه گذاشتن. بله. بله. آقای ناظری در مورد حمام قاضی یه توضیحاتی برام میدین که چه تغییراتی کرده در طول زمان؟ نه الان حمام قاضی از که آقصار حمومی بود، آقصار نامی بود. حمام قاضی میگفتن اینجا
الان در حدود 20 ساله که دیگه عرض کنم خرابه شده و کسی دیگه حمام نداره. حمام خزینه‌ای بود؟ حمام خزینه‌ای بود و بله حمام خزینه‌ای بود. بعدم باز یک منبع دیگه داشت، آب سرد بود، بچه‌ها مثلا شروع می‌کردن آب سرد داشت. تو همون مغازی بله. بعد محله نلبندان درخت هم داشت، یه درخت مثلا کهنسال؟ نه چنار بزرگ داشت، این طرف یک چنار بزرگ داشت تو معبده یک چنار بزرگی بود. آره اینو زدن. بله. که کف محله سنگ فرش بود. کف محله سنگ فرش بود. بعدن شده اسفالت. این میوه فروش ها و سبزی فروش ها از قدیم تو نلبندان بودن؟ نه نبودن، بالاخره بعدن آمدن ما تو معبده اصلا خونه جوانی که معبده رو اجاره میدن. آقای چمنی نام هسته، مسئولش هسته، از اینا اجاره میگیره میده بیعت و مانه پولیشه. بله درسته. شما از زمانی که خیابان خمینی رو داشتن احداث میکردن چیزی یادت هست؟ زمان خمینی اصلا جوانی که زبان خمینی و خیابانی که خیابان پهلوی دیگه بازار قدیم بود، بازار قیصری بود، مردم همه کاسبات تو بازار قدیم بودن به نام قیصریه. بعدن اونجا خراب شد و شد انبار قله. بعد وقتی که ساختن همه کاسبا آمدن تو خیابان مغازه اجاره کردن، مغازه ساختن. وقتی در واقع خیابان احداث شد و مغازه ها سر خیابان را افتاد، بله تأثیری گذاشت رو بازار نلبندان یکم راکت بشه بازار؟ نه اتفاقا رونق بیشتری گرفت، میشه کمک کرد. بله اتفاقا رونق بیشتری گرفت. بله درسته. بعد از محوطه دوم نلبندان همون چنار بود به سمت در واقع سرچشمه میرفت. آره اونجا مغازه بود یا نه نبود، بعدن شده مغازه. بعد بعد از این طرف که به سمت مسجد جامع میریم، بله اینجا مغازه بود. بعد جلوی خود مسجد جامع قبرستان بود قدیم. باریکالله بله قبرستان بود. بله همونجا دفن کردن. حاج آقا در مورد نسب خودتون یعنی شجره خودتون اگه میشه یک توضیح بدید. من ذبیح الله، پدرم عبدالله، پدر بزرگم آقا محمد رضا، کربلایی محمد صالح، بعد محمد صادق، بعد به 21 میرسم به حاجی ابراهیم ناظر استراباد. همون که ناظر استراباد بود سجل ما ناظری گرفتیم. توجه فرمودید شناسنامه ما ناظری هستش. درست. در مورد مشاغلی که داشتیم، سمتایی که داشتیم، من 6 ابتدایی تحصیل گرفته بودم، رفتم دبیرستان که مثلا فرض کن سیک بخونم. در کدام مدرسه درس خواندین ابتدایی؟ مدرسه 15 بهمن، میدان عباسعلی درس خواندم. بعد رفتم ادامه تحصیل بدم. بعد مدیر مدرسه سوال میکرد شما چه کاری رسید به من؟ گفتم ذبیح الله ناظرم. گفت اساس بگی از کلاس برو بیرون. گفتم برای چی برم بیرون آقا؟ من 4 تا 20 دارم، 5 تا 19 دارم، تو گرگان دوم شدم. گفت نه اداره مالیه الان تلفن کردن شما شدین کارمند اداره مالیه. رفتم اداره مالیه دیدم حکم نامه نوشتن آقای ذبیح الله ناظری به موجب این حکم به سمت کارمند دونپایه در اداره مالی گرگان استخدام میشوید. حقوق شما معاینه 200 ریال است، ضمناً ماهی 20 قرانم عطیه ملوکانه رضا شاه کبیر به تو تعلق میکرد. آره همدون مشاغل من داشتم. بعد در حدود 19 سال من رئیس قلعه گرگان بودم. در 12 سال کارشناس مالی سازمان تربیت بدنی ایران بودم. الان دیگه بازنشستم، کار ندارم دیگه. بله خیلی ممنون.